سلام عرض میکنم به همراهان عزیز مجموعه حساب تیوب. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به قسمت 11 از فصل 10. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما پرسش و پاسخ حسابداری فروشه. من این جلسه در واقع یه سری پرسش‌های پرتکراری که ممکنه در حین دیدن ویدیوها براتون سوال بوده باشه، برای بقیه سوال بوده باشه، یا در سطح اینترنت هم یه ذره گشتم تو ویدیوهای مشابهی که حسابداری فروش آموزش میدن کاربرایی که سوالا رو پرسیده بودن، سعی کردم سوالهایی که به نظر خودم کاربردی تر میان، پرتکرارتر میان، به دردتون بیشتر میخوره رو پاسخ بدم. اما خب منم مثل شما محدودیت دارم و نمیتونم تمامی پرسش و پاسخهایی که به ذهن شما میاد و پیش بینی کنم و در یک ویدیو قرار بدم. این پرسش و پاسخ ها رو من پرسشاش رو جمع آوری کردم و بهشون پاسخ دادم، ولی اگه شما سوالات بیشتری داشتید حتما بپرسید داخل کامنت های یوتیوب در این قسمت یا داخل کامنت های وبسایت، هر جفتش رو من پاسخ میدم. سوال اول در رابطه با حسابداری فروش: هدف حسابداری فروش چیست و چرا ما باید به آن مسلط بشیم؟ بچه‌ها ببینید، حسابداری فروش در وهله اول باید بگم که یه شاخه جدایی از حسابداری نیست. یعنی ما از نظر حسابداری چیزی به اسم حسابداری فروش نداریم، ولی امروزه، یعنی تو این جدیدن تو این چند ساله که دیگه شرکت ها خیلی باب شده از نرم افزارهای حسابداری استفاده میکنن، از ابزارهای مختلف کسب و کاری استفاده میکنن، این نرم افزارها اومدن قابلیت های زیادی دادن. مثلا یکیش اینه که ما میتونیم داخل نرم افزار حسابداری دسترسی های مختلفی داشته باشیم. دسترسی بدیم به واحد انبار که فقط بتونه گردش‌های انبار ثبت کنه، دسترسی بدیم به واحد فروش که بتونه فاکتور بزنه، پیش فاکتور بزنه، مشتری تو سیستم تعریف بکنه، دسترسی بدیم به حسابدار بتونه سند بزنه. و یه جورایی چون نرم افزارها اومدن این دریچه رو باز کردن که هر بخش و هر واحدی با توجه به وظایف خودش دسترسی‌های خودش رو داشته باشه، ما یه چیزی دیگه باب شده به اسم حسابداری فروش و حسابدار فروش. حالا حسابدار فروش که اول این فصل بهتون گفتن، حسابداری که خب با رویدادهای فروش سر و کار داره، فروشنده نیستا، یعنی نمیاد محصول برای ما بفروشه، ولی خب با فروشنده یا واحد فروش در ارتباط، رویدادهای فروش رو در سیستم ثبت میکنه، کنترل میکنه، چک میکنه. با واحدهای دیگه‌ای مثل واحد انبار، مثل واحد خزانه در ارتباط و اینجور مسائل. حالا هدف حسابداری فروش چیه؟ هدفش اینه که خب تمامی رویدادها در شرکت که مرتبط با فروشن شناسایی بشه، در سیستم ثبت بشه، گزارش‌های مختلفی که واحدهای مختلف به اون نیاز دارن از سیستم جمع‌آوری بشه و به اون واحدها داده بشه. این میشه حسابداری فروش و خیلی کنترل‌های دیگه که خب تو قسمت‌های قبلی بهتون گفتم. اما چرا ما باید به اون مسلط بشیم؟ ببینید خب تقریبا 95%، 6%، شاید اصلا نزدیک به 100% شرکت ها واحد فروش دارن. اون شرکت چه پیمانکاری باشه، چه خدماتی باشه، چه بازرگانی باشه، چه تولیدی باشه، یه واحد فروشی داره. حالا فروشش یه موقع تو شرکت پیمانکاری در قالب قرار داده که در این فصل بهش نپرداختیم، یعنی حسابداری پیمانکاری یه چیز، یه مدل فرم دیگه‌ای داره، و یا ممکنه در قالب فاکتور فروش کالا یا فاکتور فروش خدمات باشه که تقریبا در این فصل بهش پرداختیم. اما از نظر حسابداری چرا ما باید به اون مسلط بشیم؟ بازم این سوالو بهش میرسیم. خب وقتی همه شرکت ها این واحدو دارن، یعنی بازار کار بزرگی داره، یعنی نیاز گسترده ای از سمت شرکت ها وجود داره که ما به حسابداری فروش مسلط بشیم. و در کل ببینید بچه‌ها، ما در ایران اکثر شرکت‌هامون شرکت‌های اسمال بیزینس یا مدیوم بیزینس هن. یعنی انترپرایز بیزینس خیلی کم داریم. حالا اصلا مدیوم بیزینس، اسمال بیزینس چیه؟ اسمال بیزینس یا همون بیزینس‌های کوچیک، کسب و کارهای کوچیک. مدیوم بیزینس کسب و کارهای متوسط. انترپرایز بیزینس هم کسب و کارهای بزرگ. مثال براتون میزنم. اسمال بیزینس مثل یه کسب و کاری که یه مثلا فروشگاه تعمیرات موبایله، یه شرکت با 10 تا پرسنل که کار تعمیرات موبایل انجام میدن، کار ارائه خدمات مثلا نظافت انجام میدن، کار فروش مثلا دانه قهوه انجام میدن، کار رست دانه قهوه انجام میدن، ولی در یه لول کوچیک، مثلا ماکسیموم 10 نفر 15 نفر پرسنلن
و این کار داره انجام میشه. مدیوم بیزینس یه شرکتیه که حالا معیار فقط این نیست که بگیم تعداد مثلا 20 نفر، 30 نفر، 50 نفر پرسنل، پارامترهای مختلفی داره، ولی خب شرکت در لول متوسطی قرار داره. انترپرایز بیزینس هم شرکت‌های بزرگن، مثل شرکت‌های صنعتی بزرگی مثلا ماموت، کاله، میهن، نمیدونم آلیس دیگه. حالا تو حوزه‌های مختلف، من بیشتر مواد غذایی چون تو ذهنم هستش دارم بهتون میگم، ولی تو حوزه‌های مختلف داریم شرکت‌های خودروسازی بزرگ، شرکت‌های فقط هم صنعتی ها نیستن و شرکت‌های بازرگانی خیلی بزرگی ممکنه داشته باشیم که الان تو ذهن من نمیاد، ولی منظور از انترپرایز بیزینس اینه. حالا هرچی شرکت بزرگتر بشه، طبق تجربه‌ای که من داشتم، تفکیک وظایف تو اون شرکت‌ها بیشتر میشه. یعنی شما اگه به عنوان حسابدار وارد یه اسمال بیزینس بشین، تقریبا همه کارهای اون واحد حسابدارین. هم حسابدار انبارید، هم حسابدار فروشین، هم حسابدار خزانه این، هم حسابدار سایر بخشاین، هم کارهای قانونی و مالیاتی رو انجام میدین. یعنی همه چی با شماست. تو مدیوم بیزینس ها خب این تفکیک بیشتره. یه حسابدار ممکنه وظایف مثلا ثبت و شناسایی رو داشته باشه، یه مدیر مالی وجود داشته باشه، یه حسابداری وجود داشته باشه، یه کمک حسابداری وجود داشته باشه. هر کدوم بسته به اون پتانسیل و محدودیت‌های خودشون یه سری وظایف رو تقسیم بندی کردن دارن. توی انترپرایز بیزینس ها این تفکیک دیگه بچه‌ها خیلی بیشتره. یعنی ما شاید یه تیمی داشته باشیم، تیم حسابداری فروش، یه تیمی داشته باشیم تیم انبار، تیم مثلا حسابداری صنعتی و محاسبات، حسابدار یا مثلا مدیر مالیاتی داشته باشه علاوه بر مدیر مالی که داره و کلی تیمای دیگه. من مثلا یه شرکتی بودم کارش ساخت سریال، فیلم سینمایی و تیزرهای تبلیغاتی بود. حالا اسمش رو نمیبرم، ولی شرکت خیلی بزرگی بود. این شرکت خودش زیر مجموعهش حالت ساختار هولدینگ داشت و شرکت‌های کوچیک دیگه‌ای هم داشت. هر کدوم از اون شرکت‌ها باز خودشون تیم حسابداری داشتن و من اصلا رفته بودم واقعا خودم دیدم چقدر این شرکت گسترده است فعالیتش، چقدر، یعنی تو ظاهر فکر نمی‌کردم یه همچین برندی، همچین شرکتی اینقدر بزرگ باشه و اینقدر زیر مجموعه داشته باشه و چقدر هم تیم و اتاقای حسابداری مختلف داشت و هر کدوم از بخشاش وظایف خودشونو داشتن و واقعا هم همینه. یعنی تو انترپرایز بیزینس‌ها تفکیک وظایف خیلی بیشتر شکل میگیره. حالا چرا ما باید به اون مسلط بشیم؟ اول اینکه شما اگه توی اسمال بیزینس استخدام بشید خب باید حسابداری فروش بلد باشید. تو مدیوم بیزینس باشین ممکنه وظیفه حسابداری فروش با شما باشه. توی انترپرایز بیزینس باشین خب میتونین برین تو بخش حسابداری فروش. ولی در کل اصلا من نمیخوام دلیل برای شما بیارم که چرا ما باید به این مسلط بشیم برای اینکه مثلا فلان شرکت میخواد. کلا شما به عنوان حسابدار و هدفی که داری در راستای آموزش حسابداری باید به حسابداری فروش و سایر بخش‌ها مسلط بشین. یعنی حسابداری فروش جدای از همه اینا جزو لاینفک حسابداری بازرگانیه و شما باید حسابداری بازرگانی که میشه ساده ترین مدل یک کسب و کار در ساختار حسابداری به اون مسلط باشین. حسابداری فروش هم جزو بشه. خیلی فکر کنم حرف زدم بچه. بریم سوال بعدی. سوال شماره 2. کاربرد حسابداری فروش در چیست؟ خیلی سریع میخوام به این پاسخ بدم. کاربردش خب اینه که به ما خروجی ها و گزارش های خیلی خوبی از رویدادهای فروش کسب و کار میده. رویدادهایی که به درد واحد بازاریابی میخوره، به درد واحد فروش میخوره، به درد واحد مدیریت میخوره، در تصمیم گیری های کلان یه شرکت میتونه موثر باشه، در بهینه سازی فرایند فروش یه شرکت میتونه موثر باشه. یعنی چی؟ مثلا یه شرکت وقتی گزارش های واحد حسابداری رو میبینه، نه فقط ثبت سندهای حسابداری و فاکتوراشو ثبت میکنه، کالاهایی که در نرم افزار فروش رفتن و میتونه دقیقاً گزارش بگیره که کدوم مشتری‌ها دارن بیشتر خرید میکنن، کدوم مشتری‌ها در کدوم موقعیت جغرافیایی دارن خرید میکنن، در کدوم ماهای سال فروش بیشتره، تو کدوم ماهای سال فروش کمتره، یا زمانی که مثلا یه تبلیغاتی یه جایی مثلا میرن توی اینستاگرام یه بنر تبلیغاتی میزنن، یه کاری میکنن، اون بازخوردی که ازش میگیرن و میتونن از خروجیشو از واحد مالی بگیرن، کالاهای پرفروششون رو میتونن در بیارن، دسته‌بندی های پرفروششون رو میتونن در بیارن و خیلی چیزای دیگه. یعنی انقدر گسترده است بحث فروش و گزارشات فروش که
من خودم توی مجموعه دیگه که کار میکنیم و یکی از کارامون ساخت گزارش‌های مختلف برای شرکت هاست، گزارش‌هایی که حالا دیتابیسی براشون میسازیم منظورمه. این بحث گزارش‌های مرتبط با فروش خیلی گسترده است، یعنی شاید بگم 40% کل درخواست‌های گزارشی که شرکت‌ها از ما دارن در رابطه با دیتای فروششونه که مثلا میخوان با یه چینش خاصی دیتاشون رو کنار هم ببینن و بر اساس اون تصمیم گیری کنن. کلاً خیلی چیز کاربردی و جالبیه. سوال شماره 3: آیا روش دائمی و ادواری در ثبت اسناد حسابداری فروش تاثیر داره؟ خیر. روش دائمی و ادواری بچه‌ها در سند حسابداری فروش تاثیر نداره، تو انبارش تاثیر داره. ما وقتی که فروش انجام میدیم، فروش بدهکار میشه، بستانکار میشه، حساب درگفتنی بدهکار میشه. تو دائمی و ادواری جفتش یکیه، ولی توی البته اینم بگم توی حساب برگشت فروش و برگشت خرید و اینا یه ذره فرق داره، ولی در کل خیلی تفاوت آنچنانی نداره در روش دائمی و ادواری. بهتون جلسات گذشته گفتم، حالا نمیخوام اینجا موردی بگم تو کدوم فرق داره تو کدوم فرق نداره، چون برگردید به نمونه اسناد فروش و برگشت فروش، دقیقاً هم ادواری هم دائمی هستش، میتونید نمونه‌هاشو ببینید. سوال شماره 4: واحد حسابداری فروش در کدام دسته از سازمان‌ها قرار داره؟ تو شرکت‌های خدماتی، بازرگانی، تولیدی، پیمانکاری وجود داره. اگه سوالتون تو کدوم شرکت‌ها وجود نداره، معمولاً تو شرکت‌هایی که فعالیت عامل منفعه غیر تجاری دارن، اینا خب واحد فروش ندارن، مثل خیریه‌ها، مثل مؤسسات دولتی، مؤسسات خدمات، سازمانایی که میان خدمات عامل منفعه به هر شکلی میدن، اینا خب دنبال درآمد نیستن، پس واحد حسابداری فروش ندارن، یا اگه دارن هم خیلی محدود داره کار میکنه. مثلا من چند روز پیش تجارب مختلفی که یادم میاد، چند روز پیش با یکی از سازمانهای تقریبا میشه گفت دولتی حالا داشتم صحبت میکردم، تصورم این بود که این ارگان اسمش هم خیلی معروف بود، حالا نمیارم تو ویدیو، اینه که فقط فعالیت عامل منفعه داره، ولی وقتی برام توضیح داد یه بخش عمده‌ای از کارش عامل منفعه است و حالا داره یه سری کارهای خیریه‌ای انجام میده، فعالیت‌های خیریه‌ای، یه سری فعالیت‌های فروش و درآمدزایی هم داره انجام میده، ولی در نهایت اون فعالیت‌های فروش و درآمدزاییش هم که داره از یه عده بابت ارائه کالا یا خدماتش پول میگیره، دوباره تزریق میشه به واحدی که عامل منفعه است. یعنی یه واحد تجاری بر خودش درست کرده برای اینکه بتونه کسب درآمد کنه و اون درآمد رو دوباره صرف امور خیریه خودش بکنه، که برام خیلی جالب بود، چون با مؤسسات خیریه من در ارتباط هستم، چندین جا که حالا اسامی معروفی دارن اکثرا نداشتن یه همچین واحدهای فروش خدماتی، یا اگه داشتنم حالتی بود که مثلا یه کالایی میان یه دوره‌ای به صورت حمایتی میفروشن، مردم میخرن، ولی اینجا کاملا یه فعالیت تجاری شکل گرفته بود و اون فعالیت دوباره وصل شده بود به خیریه. جالب بود. یعنی میتونه تو واحدهای میتونه توی شرکت هایی که فعالیت غیر تجاری دارن هم باشه، ولی در واحدی که فعالیت تجاری داره، یعنی ما تو فعالیت های غیر تجاری کلا واحد فروش چون داره درآمد نشون میده نداریم، ولی اگه یه شرکت هم فعالیت خیریه هم فعالیت تجاری داشته باشه، اون واحد تجاریش قاعدتاً حسابداری فروش رو میخواد. سوال شماره 5: آیا حسابداری بخش فروش بازار کار مناسبی داره؟ دیگه خیلی خلاصه بخوام بگم بله، قاعدتاً داره، چون اکثر شرکت‌ها واحد فروش دارن و تو سال اولم بهتون توضیح دادم، بس به اینکه اسمال بیزینس باشه، مدیوم باشه، انترپرایز بیزینس باشه، اینا فرق دارن بچه‌ها. کلاً شما حسابداری فروش رو جدا نبینید که اینو مثلا من حسابداری فروش برم یاد بگیرم یا یاد نگیرم، نه، اصلا باید یاد بگیرین، اصلا باید یاد بگیرین. سوال نیستش که این کار یادگیریش ارزش داره، مناسبه وقت بذارم و اینا، نه، اصلا یه چیزیه که حتما باید مسلط بشید. سوال شماره 6: برای یادگیری بیشتر حسابداری فروش و ارتباط آن با سایر بخش‌های حسابداری و عملیات افتتاحیه و اختتامیه به چه منابع آموزشی مراجعه کنم؟ بچه‌ها خب بعد از پایان دوره مقدماتی ما یه سری دوره‌های پیشرفته داریم. دوره‌های پیشرفته رایگان نیست مثل دوره مقدماتی، به صورت پکیج‌های آموزشی منتشر میشه، پکیجایی که دیتیل و جزئیات بسیار بالایی داره، دیگه فقط به تئوری نمیپردازیم، هرچند که تئوری های جدیدی هم داخلش یاد میگیرین، ولی
اونجا دیگه میام سناریوی واقعی یه شرکت رو از افتتاحیه‌اش شروع می‌کنیم، میریم جلو و 2 تا پکیجی که میتونه مرتبط باشه با حسابداری فروش، یکی آموزش حسابداری بازرگانیه، یکی هم آموزش حسابداری خدماتیه که تو جفتش حسابداری فروش شما بیشتر و کاملتر و با دیتیل و جزئیات بالاتر یاد میگیرید. یه سری بچه هم سوال پرسیده بودن در رابطه با رایگان و غیر رایگان بودن دوره ها. بچه ها خب حساب تویوب هم مثل سایر شرکت ها که داره فعالیت میکنه نیاز به کسب درآمد داره. این درآمدش هم یه بخشیش داره از فروش پکیج‌های آموزشی به دست میاد. هرچند که الان که داریم ویدیو رو میگیریم پکیج‌ها هنوز آماده نشده، ولی در کل به عنوان یک کسب و کار هر کسب و کاری نیاز به کسب درآمد داره. دوست دارم ویدیو در واقع همه پکیج‌ها براتون رایگان باشه، ولی خب یه بخشیشو دیگه ناچارم برای اینکه بتونیم هزینه ها رو پوشش بدیم، بتونیم در واقع یه حاشیه سودی از این کسب و کار به دست بیاریم، به صورت غیر رایگان درآوردیم. ولی باز این غیر رایگان ها مبالغش به صورتی خواهد بود که مطمئن باشید بتونید خیلی راحت خریدشون کنید، ازشون استفاده کنید و بتونید به حسابداری مسلط بشید. سوال شماره 6: آیا امکان دارد یه شخص همزمان هم حسابدار سایر بخشا باشه هم حسابدار فروش؟ قطعاً. بازم برمیگردیم به سوال اول، شما بسته به این که تو چه شرکتی با چه اسکیلی، منظور از اسکیل اون سایز کسب و کاری که اسمال باشه، مدیوم باشه، انترپرایز باشه، وظایف و تفکیک وظایف تو هر شرکت متفاوته و شما بسته به این که تو چه شرکتی استخدام میشید، در چه اسکیلی. خب ممکنه شما هم حسابدار فروش باشین، هم حسابدار خزانه، انبار، حسابدار مالی و چیزای دیگه. ممکنه هم برید توی شرکتی فقط بخش فروش رو بدن دستتون. من خودم اگه نظر شخصی بخوام بدم، به نظرم اگه خواستید شروع بکنید برید یه شرکتی که تفکیک وظایف آنچنان زیاد نباشه، یعنی شما فقط یه بخش فروش رو به دست نگیرین، ولی از طرفی جوری هم نباشه که فقط تنها بشینید یه سیستم حسابداری رو بالا بیارید و خودتون کار بکنید و خودتون باشید و خودتون. حداقل یه حسابدار با تجربه کنارتون باشه، یه مدیر مالی کنارتون باشه، اون به شما یه خط مشی رو بده، یه مسیری رو بده و با راهنمایی یه فرد با تجربه شما به همه بخشا ورود کنید و همه بخشا رو یاد بگیرید، اصلا هم نترسید. من متاسفانه خیلی با کاربرا و در واقع یوزرهای 2 تا مجموعه حساب تویوب و حساب سنتر که صحبت میکنم، یه سریا هستن مثلا رفتن یه شرکت دولتی یا شرکت بزرگی استخدام شدن، 20 سال، 30 سال، 10 سال، 5 سال فقط رفتن مثلا حسابدار خزانه بودن. خب تو بحث خزانه دیگه بی‌رقیبن، خیلی تجربه بالایی دارن، ولی بعد بچه‌ها 5 سال 10 سال فقط حسابدار خزانه بودن واقعا به درد نمیخوره. یعنی اگه بعد اون تصمیم دارید بیاید بیرون به عنوان حسابدار مستقل کار کنید، چند جا کار بگیرید، دستتون درآمد خودتون افزایش بدین، پیشنهاد نمیکنم بچسبید به یه شرکت و یه واحد. سعی کنید به واحدهای دیگه ورود کنید و هی وظایفتون رو بیشتر کنید. کلا تو حسابداری کار زیاد داشتن به نظر من خوبه، ولی کارهایی که بازدهی داشته باشه. مثلا اگه روزی 200 تا فقط سند خزانه بزنین، دیگه بعد یه هفته 2 هفته خزانه رو کامل یاد میگیرین. بعد 5 ماه 6 ماه دیگه چیز جدیدی وجود نداره تو خزانه که شما یاد بگیرین. بهتره که اون موقع مثلا درخواست بکنید آقا من میخوام برم حسابدار فروش بشم، من میخوام وارد واحد انبار بشم، واحد مالیاتی وارد بشم، کارهای اونجا رو انجام بدم. زرنگ باشید، سعی کنید به بخش‌های مختلف ورود بکنید، بخش‌های مختلف حسابداری رو یاد بگیرین، تجربه به دست بیارین برای اینکه خب در آینده بتونید حسابدار مستقل بشید، کارهای بیشتری بگیرید، درآمد بالاتری داشته باشین. این آینده نگری رو از الان که دارید حسابداری یاد میگیرید حتما داشته باشید. سوال 7: آیا حسابداری فروش وظیفه فروش کالا و خدمات و ارتباط با مشتریان رو بر عهده داره؟ ببینید، وظیفه فروش که خیر، وظیفه فروش کالا و خدمات با فروشنده است. وظیفه ارتباط با مشتریان هم شاید یه بخشیش با حسابدار فروش باشه. خب ببینید مثلا یه فروشنده وقتی یه کالایی میفروشه، معمولا چیزی که من خودم تجربه خودم دیدم، مذاکرات تسویه هم با فروشنده است. یعنی حسابدار زنگ نمیزنه بگه آقای فلانی من از شرکت فلانم پولو بده، فروشنده تماس میگیره و پولو میخواد، چون اون خودش مذاکره کرده بسته به اون سیاستایی که اون شرکت داره، نحوه تسویه رو مشخص کرده و بابت اون از در واقع شرکت پول میگیره. ولی
ممکنه حسابدار بعد از اون پیگیری‌های خاصی هم داشته باشه. مثلا چیزی که خیلی شایعه اینه که حسابدار فروش ممکنه فاکتورهای فروش رسمی یه شرکت رو ثبت بکنه، ارسال فاکتورها رو برای مشتری‌ها انجام بده، حساب کتابا رو انجام بده، کنترل‌های مربوط به تسویه ها رو با فروشنده هماهنگ بکنه، فیکس بکنه و در ارتباط باشه. در کل ببینید یه چیز ترکیبیه، ولی خب وظیفه فروش کالا و تسویه فروش کالا در 99% شرکت‌ها با فروشنده است. بقیه موارد مالی مثل نگهداری اسناد، بایگانی اسناد، ثبت اسناد، کنترل‌های لازم، ارائه گزارش‌ها، اینا با حساب داره. و در نهایت اینه که واحد فروش با واحد حسابداری همیشه در تعامل و ارتباط هستن و ممکنه حسابدار باز با مشتری‌ها ارتباط داشته باشه، ولی نه برای فروش کالا و خدمات، برای پیگیری‌ها و مسائل بعد از اون. سوال بعدی تفاوت حسابداری فروش در شرکت‌های تولیدی، بازرگانی، خدماتی. خب ببینید تفاوت حسابداری فروش که یه حسابداری ثابته، یعنی اسناد فروش، همون اسنادی که در این فصل با هم دیگه تمرین کردیم، در شرکت‌های تولیدی، بازرگانی، خدماتی متفاوت نیستن. ولی از چه جهت حسابداری فروش میتونه متفاوت باشه تو این شرکت‌ها؟ از جهت ساختار اون شرکت‌ها. مثلا در یه شرکت خدماتی چون ارائه فقط خدمات داره اتفاق میفته، حسابدار فروش دیگه چالش‌های بخش انبار رو نداره، با انبار ارتباطی نداره، کلاً دیگه یه بخشی از کارش حذف شده و بیشتر با خزانه و فروش و اینا در ارتباطه و واحد عملیات. تو حسابداری بازرگانی بخش انبار رو داریم، هماهنگی‌های بین فروش انبار هست، ارتباط حسابدار با بخش انبار رو داریم، کنترل‌های مرتبط با کالا و انبار رو داریم. در شرکت‌های تولیدی انباره هست، واحد تولید و مهندسی محصول و پیشبینی محصول و کنترل کیفی و خیلی موارد دیگه ممکنه اضافه بشه که باز حسابدار رو بیشتر درگیر بکنه. بیشتر حسابداری فروش در شرکت‌های مختلف در بخش ارتباطاتش بچه‌ها تفاوت داره. یعنی خود حسابداری فروش که متشکل از همون ثبت اسناد فروش و کنترل‌ها و فاکتور فروش و برگشت فروش و اینا در همه شرکت‌ها یکسانه، ولی به هر حال بسته به اون ساختار و مدل اون شرکت یا چارت سازمانی اون شرکت بهتر بگیم، ممکنه حسابدار ارتباطات گسترده یا محدودتری داشته باشه که دیگه بعد برید داخل شرکت استخدام بشید اونجا ببینید که به چه شکله. خب بریم به سراغ سوال شماره 10. فروش خالص و ناخالص چیست؟ توضیح بدین. بچه‌ها خیلی بهش تو این فصل نپرداختیم، البته فکر کنم تو مثال‌های آینده بهش بیشتر میپردازیم. 2 تا واژه از فروش خالص و ناخالص. بچه‌ها ببینید یه عدد فروش ناخالص یعنی ما یه مبلغی رو فروختیم، مثلا در یک ماه ما 200,000 تومان 200,000 ریال هستن کالا فروختیم، این میشه فروش ناخالص ما. حالا اگه ما 200,000 ریال کالا فروخته باشیم، یه مقدار مثلا 10,000 ریال تخفیف داده باشیم، 30,000 ریال برگشت فروش داشته باشیم، اگه تخفیفه و برگشت فروشه که یه 30,000 یه 10,000 ازش کم بشه 160,000 ریال میمونه، اون میشه فروش خالص ما. فروش ناخالص برگشت فروش و تخفیفات تو دل خودش نداره، صرفا داره فروش رو نشون میده. فروش خالص تخفیفات و برگشت فروش هم تو دل خودش داره و ازش کسب میشه. همین. یعنی اگه یه شرکتی رفتید مدیر پرسید فروش ناخالصمون چقدره، شما دیگه تخفیفات و برگشت فروش ها رو ازش کم نکنید، صرفا عدد فروش رو بهش بدید. بگید مثلا تو ماه فروردین ما اینقدر فروش داشتیم، حالا گفت خالصش چقدره، بیاید تخفیفات رو کم کنید، برگشت فروش هم کم کنید. شاید براتون سوال بشه بگید خب اگه ما نحوه ثبت سندمون جوری باشه که تخفیفات رو نشون ندیم توی نمونه اسناد تخفیفات، من 2 مدل براتون سند زدم. یه مدل بود اصلا ما تخفیفات رو نشون نمیدادیم، پس از کجا تخفیفات رو کم کنیم؟ خب بچه‌ها اونجا دیگه تخفیفات قبلش کم شده و به دلیل اینکه روش ثبت سندمون اون مدلی بوده، ما فروش ناخالصمون رو با کسر تخفیفات باید بدیم. یعنی دیگه آماری نداریم بخوایم تخفیفات رو ازش کم نکنیم، خود به خود کم شده و برگشت فروشا رو فقط شما
ازش کم نکنید و فروش ناخالص رو اعلام کنید. خالص هم که همه رو باید کم کنیم، اعلام کنیم. بچه‌ها سوالات امروزمون تموم شد. بازم میگم اگه سوالات بیشتری داشتین میتونین داخل کامنت های یوتیوب یا وبسایت ازمون بپرسین. پیشنهاد میکنم اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد حتما ما رو در چنل یوتیوب سابسکرایب کنید. اینستاگرام داریم، گروه تلگرام داریم، کانال تلگرام داریم. یه گروهه که حالا تقریبا در تاریخی که الان من دارم ویدیو رو میگیرم صحبت میکنم کم کم داره راه میفته، کاربرا دارن سوالات خودشون رو میپرسن. من خودم هم هر چند وقت یه بار به گروه سر میزنم، سوالاتی که بی پاسخ مونده رو پاسخ میدم. خوشحال میشیم داخل گروه هم در کنارمون باشین، اینستاگراممون هم فالو کنید. ولی اصلی ترین جایی که میتونید ما رو دنبال کنید کانال یوتیوبه که یادتون نره. در قسمت قبلی ما تجزیه و تحلیل حسابداری فروش داشتیم. این قسمت هم به سوالات پرتکرار و پرسش و پاسخ‌های حسابداری فروش پرداختیم. از قسمت بعدی تمرین در واقع آماده شده برای شما شروع میشه. اولین بخش از تمرین و پروژه‌ای که براتون آماده کردم، پروژه خیلی ساده‌ایه در راستای اینکه بیاید حسابداری فروش رو یاد بگیرین، ارتباطش با بقیه بخش‌ها رو هم یاد بگیرید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.